سلام دوستان، وقتتون بخیر. من امروز میخوام تو این ویدیو بهتون نشون بدم که چجوری میتونیم با استفاده از وبسایت پریبیت و فقط با $2 یه درآمد تقریبا $30,000 برای خودتون به وجود بیارید. خیلی راحته، فقط کافیه که قیمت بیت کوین رو آنالیز کنید و تو یک ساعت آینده تحلیلش کنید. اول اینکه برای دسترسی به این وبسایت پایین سمت راست در واقع تراست والتتون میرین تو براوزرش، لینکی که براتون تو کانال گذاشتیم و این بالا کپی پیست میکنید. فقط هم کافیه که اینجا دکمه پیست رو بزنید و در واقع دکمه اینتر رو روی کیبورد گوشیتون در واقع بزنید که وارد وبسایت بشید. فقط این نکته دوستان بهتون بگم که این وبسایت کامل روی BSC هستش، یعنی رو بایننس اسمارت چین هستش. برای من نیازه که در واقع رو تو والتتون یه مقدار BNB و USDT بپ داشته باشید. برای اینکه والتتون رو کانکت کنین بهش، سمت بالا راست صفحه منیو رو روش کلیک میکنید یا تپ میکنید، در واقع این پایین کانکت والت رو میزنید و اینجا براوزر والت رو باید بزنید دوستان که بتونید تراست والتتون رو بهش وصل کنید. اینجا فقط کافیه که دکمه کانکت رو بزنید و که در واقع تراست والتتون وصل بشه به وبسایت پریبیت. به همین طرف که من انجام دادم. خب دوستان، من فقط یه توضیح بدم راجع به در واقع خود پریبیت و اینکه چجوری کار میکنن. خب دوستان، این نکته که وجود داره اینه که همونطور که گفتم وبسایت کلا روی بایننس اسمارت چین هستش. برای شما نیازه که والتتون رو در واقع ببرید روی EVM بایننس اسمارت چین که خیلی کار راحتیه. فقط سمت بالا راست صفحتون همونطور که می‌بینید یه علامت 3 نقطه هستش، هم برای اندروید اینجوری هم برای iOS. دکمه اولین دکمه که روش هستش EVM چین، همونطور که می‌بینید فقط کافیه روش تپ کنید و بایننس اسمارت چین رو از بین این EVM ها انتخاب کنید که گزینه اولتون احتمالاً زرد و مشکیه که نوشته BNB اسمارت چین، در واقع هم بایننس اسمارت چینی که ما دنبالشیم. فقط کافیه که روش در واقع تپ کنید و فقط یه سری توضیحات دوستان بدم راجع به اینکه اصلا پریبیت چجوری کار میکنه. ببینید کلا اینجوریه که هر ساعت در واقع یه دونه پریبیت ایونت اتفاق میفته توی این وبسایت که الان من دیتیلاشو براتون باز کردم. الان مثلا به عنوان مثال ساعت 12:30 به وقت تهران یه دونه پریبیت ایونت اتفاق میفته. من 20 دقیقه وقتم توی این پریبیت ایونت پری کارت های خودم رو بگیرم، یعنی 20 دقیقه وقتم که قیمت بیت کوین رو آنالیز کنم و تحلیل کنم که آقا تا ساعت بعدی، یعنی تا ساعت 1:30 در واقع قیمت بیت کوین به چه عددی میرسه. خب و فقط هم 20 دقیقه وقت دارم که پری کارتامو تهیه کنم. حالا هر چقدر که دوستام توی گفتم قیمت هر کدوم $2 فقط، و روی هر کدوم از پری کارتام حالا به دلخواه خودم هر چقدر که دوست دارم در واقع توی پری کارتام یه دونه عدد بذارم، یا حالا با تحلیل و حالا آنالیز خودم از قیمت بیت کوین که ساعت 1:30 در واقع به وقت تهران خب این قیمت بیت کوین به چه عددی میرسه. و خب اگه این عدد نزدیک باشه به عدد بیت کوین در همون ساعتی که مشخص شده، من این یه مقداری از این پات رو در واقع به عنوان درآمد خودم کسب میکنم و میره توی والت خودم در واقع. فقط این نکته هم بهتون بگم که فقط همونطور گفتم تو 20 دقیقه اول هر ساعت وقت دارین که پری کارت خودتون رو بگیرین، یعنی برای 40 دقیقه بعدی دیگه فرصت خرید پری کارت ندارین. گرفتن پری کارت هم خیلی راحته. فقط همین پایین صفحه همونطور که می‌بینید یه دکمه هست اونم اد پری کارت، فقط کافیه روش بزنید و همونطور که می‌بینید توی این پری کارتی که در واقع براتون درست میشه، اون عددی که حالا خودتون با آنالیز خودتون درآوردید رو بزنید. حالا من مثلا یه عددی میزنم که فکر میکنم که مثلا بیت کوین به این قیمت میرسه. حالا همونطور گفتم با توجه به آنالیز خودتون قیمت لایو بیت کوین هم رسون بالا هست دیگه، تو دیدین تا الان. یه کار دیگه هم که میتونید بکنید که از فیچر کویک فیل استفاده کنید دوستان. این اینجوریه که یه بازه قیمت، یه رنج قیمت بهش میدین، میگین که خودش براتون پر میکنه پری کارت رو، یعنی بهش یه رنج قیمت میدین، خودش براتون یه سری قیمت رو رندوم تو اون بازه انتخاب میکنه. مثلا الان برای این ویدیوشو میخوام یه دونه پری کارت داشته باشم، یه عددی که حالا تقریبا فکر کنم بیت کوین ممکنه تا ساعت 1:30 بهش برسه رو وارد میکنم و بعد فقط کافیه برای خریدن پری کارت اون تیکشو که زدین پایین اگری کانتینیو رو بزنید. اگری کانتینیو هم که میزنید پایین ترش که بیان یه حالت کارت داره، بعد اپروو رو بزنید که اسمارت کانترکتتون کال بشه. اینجا یه دونه کانفرم رو میزنید. تا اینجا هیچ پولی از حسابتون برداشته نمیشه. خب فقط دارین در واقع اوکیش رو میدین. یکم اینجا صبر کنین که دکمهش عوض بشه کانفرم اند پی. دکمه کانفرم اند پی رو که میزنید دوباره، تازه اینجا ازتون اون $2 کسر میشه برای خرید پری کارت و یه نتورک فی کمی هم داره. حالاشون رو بایننس اسمارت چین خیلی نتورک فی عجیب غریبی نداره. اینجا اپروو رو میزنید روش
که در واقع ترانزکشنتون در واقع تراکنشتون انجام بشه. همونطور که میبینید تراکنش خیلی سریع انجام شد. نه هنوز انجام نشده، الان انجام شد. اینجا یک کارت دیگه میاد برام که روش میتونم 2 تا کار انجام بدم توش. یکی این که خب میتونم خود تراکنش رو روی BSC اسکن ببینم که حالا خب من بهش نیازی ندارم. میتونم پری کاردامو ببینم که گزینه اولشه. حالا من روی این گزینه اولش تپ میکنم که پری کاردا ببینیم که اون فضای در واقع پایین هم باش آشنا بشیم، فضای هیستوری رو. برید اینجا روی این فلشه که زرد سمت راست، من اگه تپ کنید میتونید پری کاردایی که خرید کردین رو ببینید. حالا من چون یه دونه پری کارت گرفتم، یه دونه پری کارت هستش، ولی شما هر چقدر پری کارت در واقع تهیه کنید همش اینجا لیست میشه و برای این یه دونه پریویت ایونت در واقع هم لیست پری کارداتون میتونید ببینید. یه نکته دیگه هم که وجود داره که سمت در واقع چپ این همین پری کارت هیستوری که من روش هستم پری بیت هیستوری هستش. این در واقع اینجا در واقع شما وقتی که پری بیت ایونتتون تمام میشه میتونید بیا ببینید که کسب درآمدی داشتید یا نه، و اگه درآمدی هم داشتید از پری بیت یه دکمه هم اینجا براتون میاد به اسم کلیم. حالا من چون پری بیت قبلی شرکت نکردم اینجا نوشته که you did not win this time، ولی اگه شرکت کرده باشید و کسب درآمدی کرده باشید یه دکمه کلیم براتون میاد که فقط کافی اون دکمه کلیم در واقع تپ کنید و همون مقداری که کسب درآمد داشتید مستقیما وارد میشه به همون والتی که در واقع وصل کردیم به پری بیت و الان در واقع هم والتی که الان باش هستین دیگه تو تراست والتتون. اینجا هم پایین‌تر که بیان حداقل و حداکثر مقداری که میتونین کسب درآمد داشته باشین و براتون لیست کرده. امیدوارم که موفق باشید.